تاژ، راه حل پاکیزگی. بالاخره پیداش کردم. صراف بستری نو برای سرمایه گذاری در طلا و ارزهای دیجیتال. نصب با شماره گیری ستاره 500 مربع. همین که گمونش کنی خدایی نکرده میاد سراغت، باید باش روبرو بشی، ترست بریزه. دعوتم کردن به عزاداری، اگه نرم ناراحت میشن. یکی مرده، 7 نفر آدمیم، جنازش هم اینجاست. دارم بهت میگم این پول واسه زنم برداشتم، واسه تمون علمونش برداشتم. علت مرگ نامعلوم. کارگردان علی زرنگار. تهیه کننده مجید برزگر. اهل هر چی که باشی تلویزیون ایکس ویژن. آقای جوان باکس صحیح و سالم تحویل شما. اینجا رو هم امضا بفرمایید. چکر. خیلی خوشحالم ما رو انتخاب کردیم. متشکرم. خداحافظ. برنامه سواری سر حال خوش دست هستیم. برج آزادی زیبا. سلام خوشگلا، سلام قشنگا. دلم براتون تنگ شده بودم، دلم براتون تنگه همین زمان. ما یه مسابقه خیلی جذاب و باحال را انداختیم که مدت هم هست داریم کار میکنیم و خیلی سخت. ایده اولیه‌ش رو امیرحسین قیاسی روز به من گفت و به نظرم خیلی جالب اومد که یه هنرمند حرفه‌ای و معروف با هم دیگه بر سر آثارشون با هم رقابت بکنن. از دوستانم عضو میخوام. شهرک حکمتان. یا خدا امیر سایی اومدن. کجا برم؟
سلام عرض میکنم. از این طرف سلام. کجا باید برم؟ برای برم تو چند دقیقه باز گفتی که جلوتر از اون بعد غیر قاز 5 سالم نمیارزه لاک دفاعیست یه لقمه چپت میکنم و جا گرم دایی حواست باشه نشی دور و برم آفتابی تو جایی میندازم زمین با یه پاسکاری یا لایی آرد و پورتا رنگی نداره تو دست چند رومی داشته تو اورجینال اومد و با پنبه سر برید من عامل ترسم جلوم وایسی تروریستو از هر کی دلت میخواد خودت برو بپرسینو جایی که من وایسادم حاضرم تو پانچه منحصر به فرده تا که من رو مارکتینگ پرسپکتیومه که اینجا ابزار جادومه جایی که من وایسادم افسانه بارونه انرژی یا من مرز صدها هزار جوله انداز بازومه ترسناک جام جوجه به من بگو که تو الان گروهت همه چیش آماده است؟ آره تو سیاسی که وحشتناک زیاده اشکال نداره. یه دور من تو با هم چک کنیم. حتما هر موقع تو وقت بگو. باشه. ماریو استفانو. میشه لطفا زودتر آماده کنی؟ من سه تو میخوای چیکار کنی؟ من سمت آماده چیه؟ بگم همون کره زمینه که ما با توشه گفت و یه رقصنده نوکش. آره حتی شماها با همین. بله. سلام حالتون چطوره؟ ما یک برنامه هستیم به اسم کارناوال تر. اسم؟ کارناوال تر. چرا؟ خب خودتون گفتین دیگه پیرامون کارناوال هرچی هست رو ما قراره که اوکی خودش. ببینید من چه آینده نگر خوبیم. نفر اول سینا سایش، نفر دوم محسن شریفیان، نفر سوم روزبه ساله یا شوله؟ یا شوله.
معلومه که چی؟ کیا اول دوم سوم میشن؟ به نظر تو معلومه؟ بچه‌ها کی میگه؟ همه میگن. کی میگه؟ میگن شما میگین که روزبه حصاری دوم، چون خود آقای حصاری هم گفتن که قرارداد 6 تا اجرا رو بستن با شما، اگه سوم بشن 5 تا اجرا. من 6 تا رو بستم چون اگه سوم بشم پول قرار دوم. آقای گفتن که تا 407 با شما بسته، این شما بعد 2 تا سینمایی دیگه میگه اینه که گفت مثل رستم میگم من پشت سرش باز کردم خوردم. باشه یک عکس دست جمعی بگیریم بریم. بیاین بیاین اینجا شما بیا بین من و محسن. آره لطفا. آره بیا به ترتیب اول دوم سوم وایسی. رویا کجاست؟ باشه منه. چند گفتیم بهش؟ بیا اینجا. بیا پایین. دقت کن. ما که رفتیم تو، برو اون تا برو بالا، چادر همه لوکیشن رو نشون بده، کل دکور رو. باشه؟ برو بریم. دیگه باش. آره دیدی؟ یه اینجوری کرد. آماده؟ ما رفتیم. خدافظ. بریم تو سالن. خانم ها و آقایان سلام. کارناوال، این کلمه برای این که به این برنامه تبدیل بشه مسیر پرفراز و نشیبی رو طی کرده. 1 سال ما برنامه هامون رو معمولاً 2 ماه 3 ماه یا 4 ماه پیش تولید میکنیم، اما پیش تولید کارناوال عزیز ما 1 سال طول کشید. هممون تو این مدت همه اعضای گروه فرد به فرد مشغول تحقیق بودیم، بحث کردیم، چونه زدیم و سر و کله زدیم، تیم تشکیل دادیم و تیم عوض کردیم، رویا پردازی کردیم و اضطراب و نگرانی رو به جون خریدیم، امیدوار بودیم و لذت بردیم، خسته شدیم اما پا پس نکشیدیم. چرا؟ چون هر روز بیشتر درک کردیم که خداوند به ما فرصتی داده تا برنامه‌ای متفاوت و تأثیرگذار بسازیم، برنامه‌ای با اصالت و همزمان با تراوت، سرگرم کننده و عمیق، پیچیده ولی مفهوم، برنامه‌ای که دیگه مالکیتش فقط برای ما اهالی سازندش نیست. از اینجا به بعد شما هم در شکل گیری و پیشبرد کارناوال سهیم هستید. شما هم بخشی از برنامه هستین، چون این 1 سال آموزنده به ما یاد داد که هیچ کس غیر از شما حق نداره درباره کارناوال نظر بده. کارناوال یک رقابته و شما داوران به حق این رقابت هستید. پس 100 البته که شما سرنوشت این آثار هنری رو تعیین خواهید کرد با یک جمله ساده: دوست دارم یا دوست ندارم. اما کار به اینجا ختم نمیشه. بعد از هر اجرا و رأیگیری یک جلسه دفاعی وجود داره. هنرمند و تماشاگر از ساخته و رأی خودش دفاع میکنه. ممکن اجرایی که شانس صعود نداشته بعد از گفتگو به دور رقابت ها برگرده، یا حتی اجرایی که دلتون رو به دست آورده بوده از دور رقابت ها خارج بشه. به خاطر بسپرید که شما با دلایلتون از رأی‌هایی که دادید دفاع میکنید. در طول این مدت ما به این نتیجه رسیدیم که کارناوال عزیز ما به یک بیانیه احتیاج داره. خانم آقایون، خواهش میکنم به دقت گوش کنین. پس رامبو جان، من از جهان شروع میکنم و میرسم به نقطه‌ای که امروز اینجا درش ایستادیم. جهان امروز یه جهان گسسته است، هیچ تعریف یک پارچه‌ای نداره. شرق این حافظه عظیم هنری که کلافه و خسته است و به فکر بازیابی واقعیتاش با غرب. قدرت، فناوری، رسانه موفق تحمیل میکنه و به فرم و محتواش جامعیت داده. در وضع کنونی و این افراط 2 دسته،
هنر یا محکوم میشه به تکرار گذشته یا در لایه‌ای از مصرفگرایی با مصداق مختلف عمق فدای سرعت میشه برا چشمای بهت زده. اما ایرانی که ما درش ایستادیم این معجون متفاوت همیشه به بهترین شکل ممکن راه حل کمبودش شناخته، همیشه راوی نجوا و زمزمه‌ای بوده که از روی خودش بافته، چیزی که نه غرب شنیده نه شرق حرف زده، زده مضمون متعارف. این استعداد ابزارشو میکنه با موج نو اصلاح، مداوما کرده یک مهم و احیا، چون روح زمانه همیشه این ظرفیت رو به موقع اولش داد. اون نغمه آهسته خودشو هی ساخت و خودشو هی ساخت تا که بالاخره رسیده به امروز و تو خلاقیت ذهن ما هم کدشو انداخت. ما خوشبختیم به ما شده چون الهام به شکل ویژه‌ای، ایده‌ای با بافت کنش و اقدام که تولد متفاوت و نوع خاصی از شعب و اجراست. اثر مخاطب اثر خالق اثر، سه رأس مهم صاحب نظر، هم تابع همن هم واسطه گرن، میکنه این شاکله زاده بشر از هنر به فرهنگ به جامعه سفر تا بده ثمر. این یه محبت فرصته، یعنی برگزاری یک رویداد هنری مفصل منسجم همزمان با تمرین اجتماعی صلح‌آمیز و کنجکاوی یک سخنور مستقل و با تعریف مؤلفه های این مثلث منحصر شده منتج به یه طرح مشخص و مدون مطمئن به اسم کارناوال. دیگه هنرمند فقط یک ارائه کننده نیست، چون دعوت میکنه به جدال هنر بریم تا که به چالش بکشه نگاهش و هر سری، اونم توسط کی؟ تماشاگری که قطعاً کرده ملاکش و خطکشی و تقلیل نمیره به فقط تشویق و صدای بلند جیغ. تماشاگری که شاید فاقد تخصص هنری باشه اما گرایش و طرز دیدش مهمه که این یه الیت زداییه به جای با منطقی. خانوم ها آقایان، امیدوارم از کارناوالتون لذت ببرید به افتخار خودتون. سلام، بامداد افشار هستم، آهنگساز. خیلی خوشحالم که تو برنامه کارناوال اینجا حضور دارم پیش شما و امیدوارم که کلی بهمون خوش بگذره. اگر به کی بخورم قطعاً میبرم سهیل. خب همه میگن تو گروه مرگی، یعنی توی گروه مرگی. رقیبام سرسختن، بسیار با استعدادن. بامداد افشار نازنینه که من از سال 85 فکر کنم میشناسمش تو شیراز. این از این سوالاست که من واقعا سختم جواب دادم. ببین من واقعا به خاطر برد و باختش اینجا نیستم. خیلی دوست داشتم که شرکت کنم و این شرکت کردن برام مهم بود. واقعا نمیتونم جواب بدم اینو. ولی خیلی باحاله. هر کدومشون بیفتیم خیلی جذاب و جالب میشه. فکر میکنم احتمالاً چون خیلی خوش شانسه این پسره امیر مهدی ژوله، فکر میکنم با اون به فینال برسم. فکر کنم هیچ کس نیست که مطمئنم بهش میبازم. تو کل 11 نفر اگه به کی بخورم میبرم فکر کنم آقای رستمی. کی بخورم میبازم؟ فکر کنم به سینا. امیر حسین رستمی فکر میکنم، عرض کنم که سهیل مستجابیان، این دوتا رو فکر میکنم میبرم. تو این 11 نفر اگر که به کی بخورم قطعاً میبرم. خیلی سخت جوابش، ولی امیر حسین خیلی دوست دارم. من وحید آقاپور هستم و توی کارناوالم. من دانیال کاظمی ام، شعبده باز، تردست، منتالیست. اینجا هم کارناواله. سهیل مستجابیان هستم در برنامه کارناوال. من رویا میرعلمی هستم، تنها شرکت کننده خانم در پروژه بی‌نظیر کارناوال. یوروسل همیشه برنده ای. باتری یوروسل، زندگی بدون توقف. اینجا خونه منه و خیلی هم خونه خوشگلیه توی کارناوال. یه سر اومدم اینجا، خواستم برای شما توضیح بدم که وضعیت جدول گروه بندی و اینا چه شکلیه، کیا با کیا رقابت دارن و قراره چجوری بریم جلو. ببینید 12 تا هنرمندن
در رشته‌های مختلف، در رشته‌های مختلفی که اینجوری دسته‌بندی می‌کنیم فکر می‌کنم بگیم موسیقی، نمایش و ترکیب موسیقی و نمایش و حالا توشون تراژدی اتفاق میفته، کمدی اتفاق میفته، کارا میتونن یه نفره باشن، میتونن چندین نفره باشن و ما هیچ محدودیتی براشون قائل نشدیم. گفتیم هر جوری که دلتون میخواد فکر بکنید، گروه ما در کنار شماست. یعنی طراحی گریم، طراحی لباس، طراحی نور، طراحی صحنه و همه این خدماتو ما بنا به خواسته اونا در اختیارشون میذاریم. گروه ها الان این شکلی هن. گروه 1 علی اوجی، امیر مهدی ژوله، رویا میرعلمی. گروه 2 روزبه حصاری، سامان احتشامی، امیر حسین رستمی. گروه 3 محسن شریفیان، وحید آقاپور، دانیال کاظمی. و گروه 4 سهیل مستجابیان، بامداد افشار و سینا سایی. لطفاً توی اینستاگرام، توی سایت و هر جایی که فکر میکنین به ما دسترسی دارین نظراتتون رو منتقل کنین. ما حتما در طول مسیر سعی میکنیم که روی خودمون اصلاحاتمون رو انجام بدیم بنا به نظر شما و پرکیف و پر انرژی و پر انگیزه بریم جلو. دوستتون دارم بسیار و کیف میکنم که بازم جلوی دوربین ایستادم که شما تماشاش میکنید. چکر. خانم ها و آقایان، لحظه بسیار هیجان انگیز و لذت بخش برای من در وهله اول و بعد مطمئنم برای شما هم لذت بخش. یک روزی به افتتاحیه داشتیم فکر میکردیم. من عاشق یک موسیقی هم به اسم لیبرتانگو. سالها پیش اینو شنیده بودم و این اثر ساخته آقای آستور پیاتزولای آرژانتینیه و حالا چند سال پیش در یک ویدیوی مواجه شدم با این اثر و اجرای آکاردئون که البته اصلش هم آکاردئون، آقای پیاتزولا خودش آکاردئون میزده و یک ارکستر ذهی. اون نوازنده بعداً جستجو کردم که کیست، یک نوازنده ایتالیاییه و حالا خواهم گفت و درخشان بود. در همون پیش تولید و برای افتتاحیه داشتم فکر میکردم با این قطعه ما یک پرفورمنسی رو آماده کنیم یا اون قطعه رو اینجا روی استیج، روی صحنه کارناوال اجراش بکنیم. در همین فکر بودم و اینها یهو گفتم که چرا من خود اون آقای نوازنده رو که الان اسمش رو نمیخوام بیارم و چرا دعوت نکنیم. ما به ایشون گفتیم که ببین ما یه ایده ای داریم، این که فقط شما بیاین اینو اجرا کنین بی‌نظیر شاهکار فوق‌العاده است ولی برای ما کافی نیست. ما دلمون میخواد که این تبدیل بشه به یک اثر ویژه خودمون در ایران و باز ماندگارتر. من دعوت میکنم از ماریو استفانو پیترو دارکی.
خیلی خوشحالم که کنار همدیگه این تجربه فوق‌العاده رو تونستیم بکنیم و کارناوال واقعا محلیه برای بیرون ریختن احساساتمون، بیرون ریختن خلاقیتمون، بیرون ریختن هر آنچه که فکر میکنیم کنار همدیگه میتونیم بسازیمش. کارناوال جاییه برای هنر، جاییه برای فرهنگ، جاییه برای کنار هم بودن، گفتگو کردن، به همدیگه عشق دادن. دوستان بلند صحبت کنین که تو صدا بیاد. مرسی. 3 2 1 بریم. من امیرحسین رستمی ام، اینجا کارناواله. انشالله که برسم به فینال فکر میکنم سینا باشه. 100% میرسم به فینال. اگه غیر از این بود من اصلا شرکت نمی‌کردم. به غیر از من 11 نفر دیگه ممکنه بیام فینال. ولی دقت کردین من میگم به غیر از من 11 تا دیگه. خب الان اینا رو داری تو اپیزود 1 پخش می‌کنیم، بعد میگه این چقدر خودراضیه. من اونقدر خودراضی نیستم، من مطمئنم نسبت به خودم. وای به ژوله بخورم ترسناک. بامداد افشار رو میبرم چون بی‌زبون و ساکته، راحت حتی میتونم تطمیعش کنم. دلم میخواد اگه باختم هم به بامداد افشار ببازم. من امیرحسین رستمی هستم، اینجا کارناواله. من سامان احتشامی هستم و باعث افتخارمه که در برنامه کارناوال حضور دارم. من سینا سایی هستم و با افتخار در کارناوال حضور دارم. امیدوارم کارمو ببینید و لذت ببرید.
داستانم یادت بیار منی که به خاطر تو روی هرکی بود بایستم فقط یادت بیار من خودم باعث شدم که اینجوری از چشت افتادم تو شلوغی هر جایی حس کردی تنهایی منو یادت بیار هر جا کم آوردی از زندگی خوردی منو یادت بیار یادت بیار شو تو که خودت قلبمون یک کاری کن منو کن تو که خودت میدونی تو قلب من میمونی با قلبمون یک کاری کن بذار بیقراری کن آبروداری کن هر آخری ما تو که خودت تو قلب من قلبمون یک کاری کن بذار بیقراری کن آبروداری کن نرو خانم آقایان اشوار سلام عشق آخش چقدر دلتنگ بودم خیلی کیف داد نه؟ بابا خبر آقا ببینمتون قشنگ به افتخار اشوار و تیمش ما میریم و میاییم و اجرای بعدی شما رو یه دونه با هم دیگه دیگه چه کیفی کنیم آره مرسی یک دو سه چقدر قشنگه اینجا. خانم آقایان، وزین شهر حامی اصلی کارناوال یعنی بانک شهر عزیز یه طرح خیلی جالب و عجیب و غریب و وزین و خفن راه انداخته که ما میتونیم ازش استفاده کنیم. چیه ماجرا؟ شما یه مقدار سپرده میذارید توی حساب بانک شهرتون و به اندازه 7 برابر میانگین حسابتون تا سقف 600 میلیون تومان بهتون وام میده، بدون چک، بدون سفته، بدون گواهی کسر حقوق و سود 12% و با قسط‌های راحت و بلند مدت و خیلی خفن. بنابراین این طرح به درد کسایی میخوره که دنبال یک موقعیت ویژه و خفنن و واقعا این طرح وزین و باحالیه. پس بدوین ازش استفاده کنین که اصولا قراره در کارناوال و با اسپانسرهای باحالمون، مخصوصا اسپانسر اصلی کارناوال یعنی بانک شهر عزیز، قراره خیلی کارهای خفن بکنیم. بفرمایید. یه غریبه پیشم اینجاست که پر از حرف جدیده، منو برعکس تو میفهم عجیبه که چقدر هر موقع میخنده شبیته. شاید اون که جات الان رو به رومه یادم گرفت، یه روزی جاتم گرفت بدون شب به خیره تو بالاخره خوابم گرفت. شایدم تو بدی خونه رو ماتم گرفت، بگم واقعا چه حیف همه چی رو به راه آره. بیا ببین مشتم و جاش رو در دیواره، من نخواستم بشم اون که کم میاره ولی اونم تو رو یاد من میداره. شما همه چی رو به راه، بیا ببین مشتم و جاش رو در دیواره، حال منم این تو تعریفی نداره.
رسم تربار شکستم میندازه منو یاد تو زخمای دستم شک نکن الان تو بهتره حالت از اون نمیدونه چرا قفل چشام رو در این خونه تا وقتی من چون تو میکردم این غریبه تو بر غریبه میمونه شاید اون که جات الان رو به رومه یادم گرفت یه روزی جاتم گرفت بدون شب به خیره تو بالاخره خوابم گرفت شایدم تو بدی خونه رو ماتم گرفت بگم واقعا چه حیف همه چی رو به راهه من نخواستم بشم اون که کمی و ببین مشتام و جاش رو در دیواره حال منم اینه تو تعریفی نداره همه چی رو به راه داره فقط همه تویم بذاره فقط اگه بارون بذاره فقط اگه بارون بذاره بابا این داره چیکار میکنه خانم آقایون ماچ بهت یه تیکش رو اشتباه خوندم خودم ترک جدیدمه آره خودم هم اشتباه خوندم بگو کجاش بود؟ چی بود؟ حال منم اینه تو تعریفی نداره چی گفتی؟ نه بعد میگفتم که حال منم اینه تو تعریفی نداره گفتم همه چی رو به راه آره یه همچین کاملا برعکس نری حالش خوب نه اون داره دروغ میگه دیگه حال ما خوب است تو باور نکن ریالیتی شوه دیگه آره همین جذابه همین جذابه ارادت میبینیمتون مخلصم همه گم با هم بریم بیرون آتشبازی رو ببینیم کیف بکنیم و امشب رو هم به پایان برسونیم و ما هر هفته در فیلم نت عزیز در کنار شماییم میخواییم بهتر کنیم شوخی هم نداریم خیلی هم شاخیم به کمک شما سلام خیلی چکریم خیلی مخلصیم قربونتون برم رسیدیم به بخش جذاب و هیجان انگیز اسپانسر اصلی و حامی اصلی کارناوال یعنی بانک شهر عزیز قرار چه اتفاق بیفته همراه شهر پلاس دقت بکنید بانک شهر داره یه کار باحال برای ما انجام میده همراه شهر پلاس شما اگر بانک شهری هستید همین الان میرید توی اپلیکیشن همراه شهر پلاس و چیکار میکنین؟ دوستانتون که بانک شهری نیستن رو دعوت میکنید براشون یک لینکی میفرستید یک کدی میاد براشون و اونا در صورتی که با کد شما اپلیکیشن رو نصب بکنن و افتتاح حساب بکنن بهشون جایزه میده به شما هم جایزه میده چه جوری؟ 70,000 تومان در ازای هر یک نفر دوستی که شما دعوت میکنید البته اینم بگم تا سقف 10 نفر نه همینجوری 100 نفر نه تا سقف 10 نفر به شما در ازای هر کدومشون 70,000 تومان جایزه پول میریزه تو حسابتون به اون دوستان عزیز جدید بانک شهری هم براشون 30,000 تومان میریزه و اینجوری میتونید که حالش رو ببرین حالا بعد چیکار کنین اگر بانک شهری هستین همین الان با اپلیکیشن همراه شهر پلاس این کارو بکنید اگر نیستین همین الان عدد 5 رو بفرستید به 2035 اینجوری لینک نصب اپلیکیشن همراه شهر پلاس براتون میاد
و میتونین افتتاح حساب بکنین و حالش رو ببرین. بدون این کارا رو بکنین که خیلی کارا داریم، هم با بانک شهر عزیز، هم با اپلیکیشن همراه شهر پلاس و کلی امکانات و کارهای خفن دیگه. چاکرم، میبینمتون. آماده باشین، میخوایم آتیش بازی کنیم. دوست دارین؟ منم خیلی دوست دارم. از 10 میشماریم میایم پایین، به 1 که رسید آتیش بازی شروع میشه و تماشا میکنیم و به این شکل کارناوال به طور رسمی افتتاح میشه. آماده باشین، میشماریم 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1